האירוע הזה לא נגמר. את הברית האסטרטגית ומערך שיתוף הפעולה האזורי שבנינו ועמד במבחן המשמעותי שלו, צריך לחזק דווקא עכשיו. ישראל הוכיחה אתמול שהיא עוגן של עוצמה צבאית וטכנולוגית ועוגן של ביטחון במזרח התיכון. מול האיום של איראן, אנחנו נבנה קואליציה אזורית ונגבה מאיראן את המחיר באופן ובזמן שנכונים לנו. והחשוב מכל, מול הרצון של אויבינו לפגוע בנו, אנחנו נתאחד ונתחזק. عملیات از نظر ما خاتمه یافته است و قصدی بر ادامه این عملیات وجود نداره، اما چنانچه رژیم صهیونیستی اقدامی رو علیه جمهوری اسلامی ایران چه در خاک ما و چه در مراکز متعلق به ما در کشور سوریه یا جای دیگری انجام بده، عملیات بعدی ما بسیار بزرگتر از این انجام خواهد شد. اون بخش از اصابت‌هایی که ما گزارشات دقیق و مستند و میدانی از اونها داریم نشون دهنده این است که این عملیات با موفقیتی بیش از حد انتظار ما ما این پیام رو از طریق سفارت سوئیس به امریکا منتقل کردیم که چنانچه امریکا در اقدامات تجاوزگرانه بعدی صهیونیست ها از طریق پایگاه هایی که در منطقه داره یا امکانات نظامی که در منطقه داره مشارکتی داشته باشه و این اطلاعات برای ما قطعی بشه، پایگاه ها و نفرات و امکانات امریکا در منطقه امنیتی نخواهند داشت و ما او رو مانند متجاوز میبینیم و با او هم برخورد لازم رو خواهیم داشت. ما به کاخ سفید طی پیامی بامداد امروز اعلام کردیم که عملیات ما محدود و حداقلی و با هدف دفاع مشروع و تنبیه رژیم اسرائیل صورت می‌گیرد. از حدود 72 ساعت قبل از عملیات به همسایگان عزیزمون و به کشورهای منطقه اطلاع دادیم که پاسخ جمهوری اسلامی ایران در قالب دفاع مشروع قطعی و مسلم هست. به برادران و دوستانمان در منطقه که ایالات متحده آمریکا در آن کشورها دارای پایگاه نظامی است، اعلام کردیم که هدف ما در دفاع مشروع صرفاً تنبیه رژیم اسرائیل هست. ما به دنبال هدف قرار دادن افراد و پایگاه‌های آمریکا در منطقه نیستیم. تأکید کردیم که ما هرگز از توسعه تنش در منطقه استقبال نکرده ایم.
I looked at last night. What it tells me is that we can make good on our commitment to defend Israel. It tells me that Israel does have superior military capability. Just think about the hardware that Iran threw into the sky and how little damage that caused. I mean, that's a real testament to how strong the IDF is. It also tells me, and it should tell everybody else, that Israel's not alone. It's going to be up to the Israelis to decide what the next step is here. I will just say this. President Biden, since the beginning of this conflict, has worked very hard to keep this from becoming a broader regional war.